دوستای عزیزم سلام. امروز اومدم به یکی از بزرگترین و معروفترین مال‌های لوکس شمال تهران که تو محله زعفرانی است و تنوع بی‌نظیری از برندهای داخلی و خارجی داره. این مرکز خرید برای خانواده‌ها مکان بسیار مفرحیه که هم میتونن خرید پوشاک و مایحتاج روزانه‌شون رو انجام بدن، همین که در کنار بچه‌ها از شهربازی و فودکورت‌های با کیفیت و بزرگش لذت ببرن. بریم تا این مرکز خرید لوکس و پر جنب و جوش رو با هم ببینیم. اینجا مرکز خرید پالادیومه که اونو به عنوان بزرگترین، مدرنترین و محبوبترین مرکز خرید تهران میشناسن. الان که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم جمعه 11 خرداده و ساعت حدود 9 شبه. توی این مرکز خرید لوکس و خفن بهترین و مجهزترین برندهای داخلی ایرانی و خارجی شعبه دارن و پاتوق خیلی خوبی برای شیک پوشا و بچه پولدارای تهرانه. قبل از اینکه ادامه این ویدیو رو ببینید ممنون میشم با عضو شدن تو کانالم همراه من باشین و با لایک ها و کامنتاتون به هم انرژی بدین برای ساخت ویدیوهای بهتر. تنوع فروشگاه‌های پالادیوم خیلی زیاده، معماری خیلی جذابی داره و خیلی هم بزرگه. بریم توی مغازه و قیمت اجناسش رو با هم ببینیم. قیمت این شامی 3,130,000 تومنه. یا قیمت این یکی 2,080,000 تومن میشه. قیمت این پیراهن جذاب و خوشرنگ هم 1,370,000 تومن.
این مرکز خرید چند تا فودکورت مختلف داره. اینجا اصلی ترین فودکورتشه که تو طبقه سومه. فضای بزرگی داره و همونطور هم که میبینید خیلی شلوغه. تنوع غذایی اینجا هم خیلی بالا و کیفیت غذاش خیلی خوبه و همین باعث شده حتی کسایی که قصد خرید ندارن برای غذا خوردن توی فودکورت به اینجا بیان. شما اینجا میتونید انواع غذاهای دریایی، فست فود، غذاهای ترکی، ایتالیایی یا سنتی رو نوشه جان کنید. همونطورم که میبینید علاوه بر غذا کلی کافه و بستنی فروشی هم اینجا شعبه دارن. همونطور که گفتم علاوه بر مرکز تجاری امکانات رفاهی تفریحی اینجا خیلی زیاده. مثلا اینجا یه خونه بازی برای بچه هاست و اینکه الان میخوایم بریم شهر بازی رو با هم ببینیم. شهر بازیش خیلی بزرگ نیست ولی مجهز، تنوع خوبی داره و یک شب عالی رو براتون میسازه.
اینجا هم طبقه همکف مرکز خرید پالادیومه. همونطور که میبینید وسط این مجموعه یه فودکورت هست که بیشتر مربوط به میان وعده و انواع کیک و شیرینی و دسر و بستنیه. چیز جالبه که اینجا توجهمو جلب کرد این پاور باکس بود که موبایلتون رو راحت میتونید اینجا شارژ کنید. توی این طبقه همونطور که میبینید یه هایپرمارکت خیلی مجهز و بزرگم هست که میتونید تمام مایحتاج روزانه زندگیتون رو بخرید. یکی از گرونترین و لوکسترین محله‌های تهران خیابون فرشته است که چند تا از بهترین مراکز خرید ایران که توشون برندهای معروف جهانی شعبه دارن تو این خیابونن و پاتوق شبگردی بچه پولداراست. من به تازگی به این محله رفتم، ویدیوشو تو کانالم گذاشتم. اگه دوست دارین ببینید کافیه رو لینک بالا بزنید. این مرکز خرید تو زمینی به مساحت 10,000 متر مربع ساخته شده و 150 تا واحد تجاری، 120 تا فروشگاه، 25 تا رستوران و کافی شاپ و فودکورت داره.
و البته که از ضلع جنوبیش 13 طبقه، از ضلع شمالیش 11 طبقه و از سمت همکفش هم 6 تا طبقه است. خب به انتهای این ویدیو رسیدیم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و تو کامنت ها نظراتتون رو برام بنویسید. راستی یادتون نره دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو فعال کنید که به محض انتشار ویدیوی جدید از اون مطلع بشین. و تا ویدیوی بعدی خداحافظ. صحبت کرد آره چقدر گرم شد من اصلا صحبت